اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، وقتا فوقتا مسائل قوم را و مسائل جوانها را از مطالب سیاسی گرفته، اجتماعی گرفته، خصوصا مسائل جوانها را ما همیشه هایلایت مونم و یک کنسرنی که دروم طرف ازو مردم را هم توجه دلانم که واقعا این دمنی سوسایتی از موینی مشکلات کسته است و باید والدین و باید خودی جوانها واقعا طرفش توجه بده. یکی از مسائل هایی که در نظر از ما خود ما ابزرو کردم، خب چون که دمزی سوسایتی مو زندگی مونی سلسله مطلبی که باید بگم اویه که جوانهای از مو شوگشتیه مبتلا هستنی در مشکلات شوگشتی. بسیاری از جوانها را انسان میگرنه واقعا که تا 2 بجه شب 3 بجه شب بعضی هر کس میگرنه انسان تا صبح، یعنی اذان صبح اینا بندار من لبی تڑا لبی نالی لبی شیلا کدی 2-3 نفر بندار من لدو بازی منن، تاش بازی منن، کریم بورد بازی منن و اذان کی شد بس نمازم کی خبر این کی نمیخونه بازی چی بزنون جو خواب من از بعد تالینگ زور، یعنی تقریبا 12 بجه 1 بجه اینا دوباره خواب بال میشه، بس نانیش اینا را پراठा باید بده، بس چای شیر باید بده، بس دوباره اینها تا که استی بور طرف بعضمو روزمره زندگی خو کی کد چندن دوست خو میلاوشنه، کد چندن یگو دکانی گیم بوره. خب لذا ای واقعا در نظر از ما خطرناک است، هم از لحاظی که یک جوانی که باید هدف داشته باشه در زندگی خو، یک جوانی که باید تارگت داشته باشه در لایف از خود خو که واقعا ما کدام سمت رایستم ای شوگشتی و تا 2 بجه روز را خواب کدو این انسان نشون میده که جوان کدام در زندگی هدف نداره. این نشون میده که جوان در زندگی کدام تارگت نداره. فیوچر از این مبهم است. فیوچر از این مبهم بلکه نیه، بلکه فیوچر از این تباهه. خب طرف از این چیز جوان که چرا توجه نمیده؟ چرا طرف مقصد زندگی خو واقعا عزیزان من توجه نمیدین؟ چرا مانند از جوانی که سیاسی امتحان مورا زحمت میکشن سیاسی امتحان میده، از بعد مورا اسیستنت کمیشنر جور میشه، از بعد دی سی جور میشه، کمیشنر جور میشه. ده خوب فیلدها که است میرسه. چرا واقعا؟ از اون طرف از لحاظ جسمی هم نقصان داره. ریسرچ شده که بهترین خواب از ساعت 10 بگیر تا ساعت صبح 4 است. بهترین خواب. اگر انسان شوگشتی کنه و خواب نکنه بسیاری از اختلالات جسمی منش پیدا میشه، بسیاری از ناجوری های جسمی منش که پیدا میشه. یکش که شوگر است، یک دیگه یک بلوک بیماری های معده و ممکنه یک بلوک بیماری های جگر و غیره که انسان پیدا شه. تازه اورم لب نالی، تازه اورم لب شیلا، تازه اورم توخ کنی که شو تا صبح که میشنه کدام موضوع رو بحث مورد بحث قرار ده، سوای لدو، سوای تاش، سوای قمار تیم خدای مونه. یک قوم واقعا عزیزانی من جوان های عزیز امیتر زندگی میشه. والدین از اول بر توخ کنی واقعا چطور تو طرف بچه خود توجه نمیده که این سر صبحگاه خانه مایا تیمی از آنها زباد خواب مونه تا 2 بجه تا 3 بجه. این چی زندگی است؟ واقعا زندگی حیوان است. است نه که سگها شب بیدار است، صبح روزا خواب هستند. این زندگی از ما، این زندگی که تو من انسان بعضی جوان هم نیست، زندگی سگ است. از من جوانی هوا کی جونکه کی طرح است، هوا مای مور میگنی که یک زمان تیم تو تیر شد، پیر شدی، سوارست تو عرصی کتنی نیستی، سوارست تو اولاد کتنی نیستی، سوارست تو ذمہداری خانه دوست دنی نیست. بسیاری از جوان ها را آدم میگنه که شوگشتی مونن و شوبیداری مونن و روز خواب است. پروردگار عالم توفیق بده جوان های از مون که بیدار شدن، طرف زندگی خود توجه بدن، پیچیدگی دنیا را باید بفهمن، مشکلات دنیایی که از بعد مایا طرف از نه توجه بدن و زندگی خود بهترین انداز بتونه استفاده کنه و بور طرف یک زندگی کامیاب که سبا روز اولاد چی بریشی فخر کنه، مادر پدر چی بریشی کس فخر کنه، زن چی بریشی فخر کنه، دنیا بریشی فخر کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.